سلام به همه دوستان، من یزدانی هستم و خوش اومدید به یک آموزش تخصصی دیگه از سیستم های هیدرولیک. در این ویدیو میخوایم عملکرد آنلودینگ والو یا والو بیبار کننده رو در یک مدار واقعی بررسی کنیم. مداری که میبینید دقیقا یکی از رایج‌ترین روش‌های کاهش استهلاک پمپ و افزایش راندمان پرس‌های صنعتیه. پس اگر دوست دارید مدارهای هیدرولیک رو حرفه‌ای طراحی و تحلیل کنید، تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. آنلودینگ والو چیست؟ یک شیر کنترل فشاره که وقتی فشار سیستم به حد مشخصی رسید، مسیر خروجی پمپ را مستقیما و تقریبا بدون فشار به تانک باز میکنه. اگر در صنعت کار میکنید، از پرس ها گرفته تا پاور یونیت ها، دستگاه های تزریق، لیفت ها و مدارهای نگهدارنده فشار، این شیر یکی از اصلی ترین ابزارهای شما برای صرفه‌جویی انرژی، کاهش حرارت و افزایش عمر پمپ. بیایید از یک سوال ساده شروع کنیم. وقتی در یک مدار هیدرولیک پمپ داره کار میکنه اما مصرف کننده مثل جک یا هیدروموتورها هیچ فشاری لازم ندارن، چه اتفاقی میفته؟ خب واضحه که پمپ همچنان روغن رو پمپاژ میکنه، فشار به بالاترین حد میرسه و روغن بی دلیل از مسیر ریلیو والو برمیگرده به تانک. در نتیجه ما افت راندمان سیستم، داغ شدن روغن، افزایش مصرف انرژی و کوتاه شدن عمر پمپ را داریم. اینجاست که آنلودینگ والو یا والو بیبار کننده وارد عمل میشه. آنلودینگ والو دقیقاً چه کاری انجام میده؟ وقتی فشار مدار به حد مشخصی رسید، این شیر یک مسیر آزاد برای پمپ باز میکنه و پمپ را در حالت بیباری یا نولود قرار میده. یعنی پمپ دیگه نیازی به ایجاد فشار بالایی نداره و روغن تقریبا بدون مقاومت برمیگرده به تانک. انرژی سیستم ذخیره میشه، حرارت کم میشه و راندمان سیستم بالا میره. به زبان ساده میشه گفت پمپ آزاد میچرخه بدون اینکه سیستم را تحت فشار قرار بده. یه مثال واقعی تصور کنید که در یک پرس هیدرولیکی جک باید چند ثانیه یا چند دقیقه در وضعیت بسته باقی بمونه تا اپراتور بتونه قطعه کار را تعویض کنه، اما این به معنی نیست که پمپ باید مدام در فشار مثلا 200 بار کار کنه. با آنلودینگ والو پمپ آزاد میچرخه و فقط وقتی نیاز باشه دوباره فشار میسازه. این دقیقاً همون جاییه که این شیر نقش حیاتی ایفا میکنه. این شیر معمولاً با یک سیگنال فشار کنترل میشه. این سیگنال از یکی از قسمت‌های مدار میاد. وقتی این فشار به حد تنظیم شده رسید، بر فنر داخل شیر غلبه میکنه و اسپول تغییر وضعیت میده. مسیر پمپ به تانک باز میشه و پمپ در حالت نولود کار میکنه. در این لحظه دیبی کامل پمپ به تانک میره و فشار سیستم تقریبا تا نزدیک صفر کاهش پیدا میکنه. اما مدار اصلی همچنان آماده میمونه. این یکی از بزرگترین تفاوت‌ها با ریلیو والو هاست. ریلیو والو فشار اضافی رو تخلیه میکنه، اما آنلودینگ والو اصلا اجازه نمیده که فشار تولید بشه. آنلودینگ والو یکی از مهمترین شیرهای کنترل فشار در مدارهای هیدرولیکه که کمک میکنه پمپ بدون تولید فشار بالا کار کنه. در نتیجه مصرف انرژی کم میشه، روغن داغ نمیکنه و مدار با کمترین استهلاک آماده به کار بمونه. حالا بریم سراغ مداری که در تصویر داریم. در این مدار ابتدا پمپ شروع به تولید دبی و فشار میکنه. روغن به سمت شیر کنترل جهت میره و با فرمانی که اپراتور به شیر کنترل جهت میده، عملگرد میتونه حرکت کنه جهت باز یا بسته شدن. زمانی که جک فرمان بسته شدن میگیره و بالا میره و از روی قطعه فاصله میگیره،
نیازی به فشار زیاد نداریم. بار زیاد روی سیستم نیست، در نتیجه سیستم نیازی به کار تحت فشار نداره. جک به نقطه نهایی حرکت میرسه یا فشار سیستم ثابت میشه و فشار در خط فرمان بالا میره. در این لحظه سیگنال فشار از طریق خط پیلوت به آنلودینگ والو ارسال میشه. شیر بیبار کننده فعال میشه و مسیر پمپ تقریبا بدون فشار به تانک باز میشه. در این حالت موتور کمتر تحت باره، انرژی تلف نمیشه و دمای روغن هم بالا نمیره و از همه مهمتر عمر پمپ افزایش پیدا میکنه. پس در مرحله بالا رفتن جک پمپ بیباره، اما زمانی که جک پایین میاد و قطعه را پرس میکنه سیستم باید بتونه فشار بالا تولید کنه. در این لحظه آنلودینگ والو بسته میشه، یعنی دیگه روغن مسیر برگشت آزادی نداره و به سمت سیلندر هدایت میشه تا فشار لازم برای پرس تولید شه. این اختلاف نیازهای فشار باعث میشه که ما مجبور باشیم بین دو حالت بیبار و پرفشار جابجا شویم و بهترین راهکار استفاده از شیر آنلودینگ والو. اگر این آموزش برات مفید بود خوشحال میشم که اونو لایک کنید، نظرتون را بنویسید و برای آموزش های تخصصی هیدرولیک حتما کانال ما را دنبال کنید. مرسی از همراهیتون. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.